دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره که گوشی گلکسی SF4S رو با هم بررسی بکنیم که مشخصات سخت افزاری نسبتاً قابل قبولی داره. گوشی اقتصادیه. قبلتر گوشی گلکسی SF4E رو با هم بررسی کرده بودیم که خب این گوشی عملکرد بهتری رو میتونه بهتون ارائه بده. قیمتش در زمانی که من دارم ویدیو رو رکورد میکنم نزدیک 6 میلیون تومان. توی همین بازه قیمتی میتونید یه نگاهی به گوشی ردمی 10C بندازید یا با یه مقدار هزینه بالاتر گوشی آنر X7 رو در نظر بگیرید که هر دوی اونها میتونن گزینه‌های خوبی باشن. سامسونگ از همون زبان طراحی توی گوشی SF4S استفاده کرده که توی پرچمدارهاش داریم میبینیم. دوربین‌های جداگونه‌ای که توی پنل پشتی قرار گرفتن اینجا هم همین جوریه. قبلتر توی گوشی گلکسی A32 برای اولین بار این طراحی جدید رو دیده بودیم که الان تقریبا تمام گوشی‌های سامسونگ همین طراحی رو دارن. پنل پشتی از جنس پلاستیک ساخته شده، پلاستیک براق، ولی خب گوشی خوش دستیه. 195 گرم وزن اونه و باید بهتون بگم که به نظر من طراحی نسبتا مدرن و خوبی داره. سمت راست پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. پاور باتن سنسور اثر انگشت هم هست و عملکرد خوبی رو میتونه بهتون ارائه بده. سمت چپ درگاهی برای قرار دادن 2 تا سیم کارت به همراه مموری میکرو SD. ظرفیت‌های داخلی این گوشی 32، 64 و 128 گیگابایت هستن که خب اگر نیاز به فضای بیشتری داشتید میتونید از همون درگاه مموری میکرو SD استفاده بکنید. پایین گوشی هم جک 3.5 میلیمتری رو داریم، پورت USB تایپ C و البته اسپیکر مونویی که برای این گوشی در نظر گرفته شده. خیلی کیفیت صدای بالایی رو نمیتونه بهتون ارائه بده ولی بلندی صداش قابل قبوله با توجه به بازه قیمتی که این گوشی توی اون قرار گرفته. شارژدهی گوشی گلکسی SF4S واقعا فوق‌العاده است و این موضوعیه که تقریبا در مورد تمام گوشی‌های اقتصادی یه جورایی صدق میکنه. دلیلش هم 2 تا موضوعه. یکی ظرفیت بالای باتری این گوشی‌ها، اینجا یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی رو داریم و دلیل دوم اینه که چیپستی که توی این گوشی‌ها استفاده میشه خیلی نیاز به انرژی بالایی ندارن که بتونن پردازش مورد نظرتون رو انجام بدن. یه شارژر 15 واتی هم توی جعبه قرار داده شده که نزدیک 2.5 ساعت طول میکشه که بتونید رو کامل شارژ بکنید و بعد از اینکه فول شارژ شد میتونید نزدیک 2 روز روش حساب باز بکنید. قلب تپنده این گوشی اگزینوس 850 که مموری 8 نانومتری داره. توی خیلی از گوشی‌های سامسونگ از این چیپست استفاده شده، مثل گوشی گلکسی A21S، M12، A12 ناچو و البته A13 محبوب و پرفروش که خب همه اونها عملکرد قابل قبول رو میتونن برای انجام دادن وظایف روزانه در اختیارتون قرار بدن. با 3 یا 4 گیگابایت رم میتونید این گوشی رو تهیه بکنید. این ورژنی که اینجا در اختیار من 4 گیگابایت رم داره و مشکل خاصی رو از نظر پردازشی نداره. در مورد گیمینگ هم باید بهتون بگم که نمیتونید بازی‌های مختلف رو، حداقل بازی‌های روز و اونایی که گرافیک سنگین دارن رو باش پیش ببرید، ولی خب در حد انجام دادن بازی‌های لایت و سبک میتونید روش حساب باز بکنید. این گوشی با اندروید 12 عرضه شده اما آپدیت اندروید 13 هم برای اون اومده. به راحتی میتونید رو آپدیت بکنید به همراه رابط کاربری وان یو آی کور 51 که خب اینجا واژه کور به معنی تمام قابلیت‌هاییه که سامسونگ اونا رو حذف کرده تا بتونید عملکرد روونتری رو با این گوشی داشته باشید. خیلی هم قابلیت‌های مهمی برای کاربرای معمولی نیستن. همه اپلیکیشن ها رو به راحتی میتونید بدون هیچ مشکلی روی گوشی گلکسی SF4S هم نصب بکنید. سامسونگ اومده و توی این گوشی از یه پنل LCD 6.5 اینچی استفاده کرده که رفرش ریت 90 هرتزی داره. اتفاق مثبتیه، ولی خب از اون ور ماجرا رزولوشن اون به جای اینکه فول HD باشه متاسفانه HD پلاس، بنابراین خیلی شارپنس بالایی رو نمیتونید باهاش تجربه بکنید و ماکسیموم روشنایی اون به 400 نیت میرسه. در مورد رنگ هایی هم که این پنل میتونه بهتون ارائه بده، رنگ هاش نسبتا قابل قبولن اما یه مقدار به سمت بنفش حرکت میکنه که متاسفانه توی منوی این گوشی گزینه‌ای برای تغییر اون وجود نداره.
در مورد دوربینای این گوشی هم باید بهتون بگم که 3 تا دوربین توی پنل پشتی اون وجود داره که 2 تای اون خیلی عملکرد جالبی ندارن. یکیش دوربین 2 مگاپیکسلی ماکروه که خب خیلی کیفیت بالایی رو نمیتونه بهتون ارائه بده. من توی بقیه ویدیو هم به این موضوع اشاره کردم که وقتی دوربین اصلی رزولوشن بالایی داره، زوم دیجیتالی که میتونه بهتون همون بزرگنمایی دوربین ماکرو رو ارائه بده کیفیت خیلی بالاتری نسبت به دوربین ماکرو اختصاصی داره. اینجا هم همین جوریه و عملا خیلی کاربردی به نظر نمیرسه. دوربین دوم برای تشخیص عمق کمک میکنه که بتونید بک‌گراند سوژه رو بلور بکنید. عملکرد نسبتا قابل قبولی داره، ولی موضوعی که وجود داره اینه که موقع استفاده کردن از پورتریت مود یه مقدار جزئیات توی سایه ها یا شادو ها از بین میره و عکس تیره تری رو بهتون تحویل میده. ولی خب در مورد دوربین اصلیش باید بهتون بگم که رزولوشن 50 مگاپیکسلی داره و عکسای نسبتا قابل قبولی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. دوربینای گوشی‌های اقتصادی ممکنه که خیلی کیفیت بالای سنسور و لنزی رو نداشته باشن و خب سامسونگ اومده با اعمال کردن شارپنس بیشتر و سچوریشن بالاتر یه مقدار این ماجرا رو جبران کرده که اون عکس نهایی که بهتون میده عکس قابل قبوله. داینامیک رنج نسبتا خوبی داره، به کمک پردازشی که روی عکس انجام میده داینامیک رنج قابل قبولی رو میتونید باهاش تجربه بکنید و به خاطر همون رزولوشن بالا قابلیت 2x زوم دیجیتال 2 برابری توی منوی اون وجود داره که خیلی سریع میتونید روی اون صحنه زوم بکنید و یه عکس با جزئیات کمتر و نویز بیشتر رو ثبت بکنید. وقتی که نور کاهش پیدا میکنه اصلا نمیتونید روی این گوشی حساب باز بکنید، اصلا عملکرد قابل قبولی رو نداره به نظر من. و خب در مورد دوربین سلفی اون هم باید بهتون بگم که با رزولوشن 5 مگاپیکسل میتونید باهاش عکاسی بکنید، عکسای خیلی نرمالی رو در اختیارتون قرار میده و یه جورایی کارتون رو راه میندازه. و خب در مورد تصویربرداری هم باید بهتون بگم که میتونید با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه بدون لرزشگیر باش تصویربرداری بکنید که خیلی نباید تکون بخورید که بتونید یه ویدیوی تر و تمیز رو از این گوشی داشته باشید. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. پرسیدن که کدوم یکی میتونه انتخاب بهتری باشه، گلکسی A04s یا آنر X6 که خب هر دوی اونها تقریبا توی لول هستن، ولی فکر میکنم که ارزش خرید گوشی گلکسی A04s یه مقدار بالاتر. پرسیدن که آیا سنسوری برای تشخیص نور و کم و زیاد کردن روشنایی صفحه وجود داره که نه از دوربین سلفی استفاده میکنه و یه مقدار این تغییر روشنایی صفحه نمایش با تأخیر انجام میشه. پرسیدن که آیا برای گیمینگ میتونه گزینه مناسبی باشه، گیمایی مثل PUBG یا کال آف دیوتی. نه خیلی پیشنهاد نمی‌کنم. به نظرم با یه مقدار هزینه بیشتر گوشی ردمی 10C رو در نظر بگیرید که حداقلی ها رو میتونید توی این گوشی پیدا بکنید. پرسیدن که آیا از اسمارت ویو و NFC پشتیبانی میکنه. اسمارت ویو بله، ولی نه نمیتونید از NFC استفاده بکنید. پرسیدن که کدوم یکی باز میتونه انتخاب بهتری باشه، گوشی گلکسی S4S یا گلکسی A13 که خب خیلی به هم شبیهن مشخصات سخت افزاریشون، اما گوشی گلکسی A13 صفحه نمایش بهتری داره که خب به نظرم میتونه اولویتتون با این گوشی باشه. پرسیدن که بیشترین ظرفیت مموری میکرو SD که میتونیم توی این گوشی ازش استفاده بکنیم چقدره و خب میتونید از مموری هایی با ظرفیت 1 ترابایت توی این گوشی استفاده بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی گلکسی SF4S به نظر من ارزش خرید نسبتا بالایی داره برای کسایی که شارژدهی طولانی مدت و داشتن دوربین اصلی نسبتا با کیفیت اولویت داره. قطعا میتونه انتخاب خوبی باشه، خیلی انتخاب مطمئنیه. ولی از اون ور ماجرا اگر دنبال گوشی هستید که صفحه نمایش بهتری داشته باشه یا چیپستش عملکرد بهتری رو بتونه ارائه بکنه، میتونید با یه مقدار هزینه بیشتر به راحتی اونها رو پیدا بکنید. در طول این ویدیو هم به بعضی از اونها اشاره کردم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.